خب دنیای زورگویی است، همه زور میگن، هر کی بتوانه زور بگه زور میگه، بزرگ و کوچیکم نداره، شرق و غربم نداره. باید یک ملت بتوانه در مقابل زورگویی ها مقاومت بکنه. اینو باید یاد بگیریم از بچگی، از نوجوانی باید این در ما نهادینه بشه. ارزش مقاوم بودن رو بچه ها بفهمن. اینی که یک ملت اجزایش اجزای مقاومی هستن. مقاوم یعنی چه؟ یعنی در مقابل باجگیری عقب نشینی نمی کنن، در مقابل حمله به خودشون نمی لرزن، در مقابل زورگویی کوتاه نمیان. اکسیر علاج مشکلات کشور اینه: احساس مقاومت، روحیه مقاومت. ارزش برخورداری از اعتماد به نفس، اینا چیزایی است که لازمه باید انجام بگیره. اینا اون نسل سازنده تمدن به وجود میاد، نسلی که میتوانه ملت رو عزتمند کنه، کشور رو عزتمند کنه. اینا همش تو مدرسه انجام میگیره. ارزش معلم رو شما ببینید، آموزش پرورش متصدی چنین کاریه. وزارت آموزش پرورش رو با هیچ وزارتخانه دیگه ای نمیشه